همراه هستیم با همکارم مسعود امیرپناهی برای بررسی بولکه شدن 5 میلیارد دلار از پول مردم ایران در کشور عراق. مسعود، توی خبرها بود که شرکت ملی گاز ایران اعلام کرده که 3 میلیارد دلار پول مربوط به صادرات گاز به عراق توی بانک عراقی تی بی آی بلوکه شده. سوالم اینه که آیا این صرفاً یک اختلاف مالیه یا یک موضوع سیاسیه؟ چون 2 میلیارد دیگه هم اساساً پرداخت نشده. موضوع چیه؟ بله، سلام میکنم به شما و همینطور سلام میکنم به هموطنان عزیز. ببینید، سطح قضیه خب طبعاً همونیه که شما خبرشو خوندید، موضوع اقتصادیه و برمیگرده به بدهی رژیم، ببخشید، بدهی عراق به رژیم در رابطه با خرید گاز. که خب دولت عراق حرفش اینه که در واقع نمیتونه به دلیل تحریم های آمریکا به اصطلاح این بدهی رو به دلار به رژیم بده و میگه من به دینار میدم. رژیم هم که خب دنبال ارزه، برای همین مقاصد تروریستی و به اصطلاح کارهایی که دنبال میکنه، همینطور نیابتی ها و اینها. رژیم هم میگه نه، قبول نمیکنه. این میگه به دینار بدم، اون قبول نمیکنه. یک موضوع دیگه هم که هست، موضوع FATF، چون رژیم بالاخره از همین مهر آبان همین امسال، همین سالی که الان توش هستیم، در واقع از رفته تو لیست FATF، لیست سیاه FATF، به دلیل اینکه اون دوتا کنوانسیون اجرا نکرد، پالرمو اینها رو امضا نکرد. خب هر بانکی میدونه که وقتی برمیگرده به میخواد رابطه با این یک کشوری که تو FATF امضا نکرده بکنه، اتهام تروریستی میخوره و میتونه تحریم بشه و عواقبی داره. طبعا بانک ها معامله نمیکنن. اما همونطور که گفتم، این سطح قضیه است. موضوع عمق دعوا در واقع سیاسیه. ببینید، از زمانی که قیام عراق شروع شد، از ماه اکتبر سال گذشته قیام عراق در واقع شروع شد و دولت عادل عبدالمهدی به اصطلاح کنار رفت، ساقط شد، در واقع رژیم به شدت تضعیف شد و در تعادل قوا خیلی اومد پایین تو عراق. خب مشخصا دولت کاظمی هم که در واقع مثل دولتایی که در گذشته بودن، در واقع دولتای مزدور گذشته رژیم بودن، عمل نمی کنه. مثلا همین هفته گذشته بانک مرکزی عراق، یک بانکی که بانک متعلق به رژیم که 10 سال تو عراق داره پولشویی میکنه، یعنی تو دولت‌های قبلی به راحتی داشته پولشویی میکرده، تحریم‌ها رو دور میزده، میلیاردها دلار همینجوری جابجا میکرده، اینو برداشت مصادره کرد. حرفش هم این بود که میگفت آقا الان که موضوع FATF و به اصطلاح تحریم‌ها هست، اومده بود که آقا سهام لیست سهامدارای این بانک رو ما بده. رژیمم چون همشون تو لیست تحریم‌های سهامداراش تو لیست تحریم‌های آمریکا بودن و اینها، نداد. اینم به فاصله مصادره کرد. یا مثلا این یه نمونه دیگه، همین 2 روز پیش مصطفی کاظمی یک هیئتی رو بعد از اینکه موشک زده بودن به سفارت آمریکا، یه هیئتی رو به ایران فرستاد، یک پیام خصوصی بده. این هیئت سرپرستش فردی به نام هاشمیه که جزء گروه همین در واقع نوح بدر رو ایناست. گفته که اگه جلوی شبه ناظمیان در حمله به سفارت‌ها رو و همینطور خود ما رو نگیرید، ضرر کننده خود شما خواهید بود. در همین رابطه میسته. یعنی این پیام خصوصی داده. در همین رابطه عربی هم همینو تیتر کرده، به صورت دیگه گفته مضمون پیام فرستاده بغداد به تهران این بود: کاسه صبر دولت عراق از اقدامات شبه ناظمیان وابسته به ایران لبریز شده. پس ببینید، موضوع اساساً برمیگرده به این شرایط و اینکه دولت کاظمی میتونه همچین کاری رو بکنه. حالا شما که میگین بالاخره موضوع سیاسیه و به نوعی هم میشه گفت که این علامت شکست عمق استراتژیک رژیمه. خب این رو چطور بیشتر میتونی توضیح بدی؟ ببینید، همونطور که اشاره کردم، بعد از موضوع از کجا شروع شد؟ از زمانی که در واقع قیام عراق شروع شد در اکتبر گذشته. قیام عراق، به خصوص اینکه این قیام توسط کیا بوده؟ شیعیان جنوب، یعنی اساساً توسط شیعیان در هدایت، نه اینکه بقیه نیستن، ولی اساساً توسط شیعیانه، که شیعیانی که رژیم مدعی بود حامی رژیم هستن و به همین دلیل هم همه دنیا و حتی دولت آمریکا رو هم فریب داده بود. همه فکر میکنن خب بالاخره راست میگه، اینا شیعیان، اونام شیعیان، پس یه پایگاه رژیم آره یه پایگاه رژیم و فلان اینا.
وقتی این قیام شروع شد تعادل قوا علیه رژیم اساسا چرخید که اشاره کردم. بله. حالا همه دنیا به خصوص دولت آمریکا اینو فهمیدن که نه تنها رژیم هیچ پایگاهی نداره، بلکه در واقع به شدت مورد نفرت مردم و به خصوص شیعیاست، شیعیان عراق. حالا اگه یادتون باشه موقع که قیام شروع شد این دولت آمریکا یکی دو ماهی سکوت کرد. طرفی چرا؟ چون انتظارش نداشت، فکر میکرد که واقعا مردم مثلا شیعیان جنوب عراق و اصلا کلا شیعیان طرفدار رژیم هن. به همین دلیل داشت ارزیابی میکرد. بعد که ارزیابی کرد و دید، وقتی دید قیام پیدا در واقع ادامه پیدا کرد و موضوع ریشه‌ای‌تره و ارزیابی دقیقی از این پیدا کرد، جبهه‌مندی خودش رو عوض کرد. یعنی اومد به عادل عبدالمهدی فشار آورد که بعد برکنار بشه، کنارش گذاشتن و بعدم رفت پشت حمایت از قیام کننده ها. در واقع اینجا یک آمریکا یک در واقع یک تغییر جبهه داد، فهمید که اصلا موضوع اینه، کما اینکه جای دیگه هم همینطور. حالا از این زمان به بعد یه جنگ نیابتی بین رژیم با آمریکا تو عراق شروع شده که نهایتا به کجا رسید؟ به اون تظاهرات کذایی که جلوی سفارت آمریکا داشتن. خود ابو مهدی مهندس و نمیدونم تمام این سردمداران تروریستا اومدن حمله کردن و در سفارت شکستن و صد متر جلو رفتن و یه کارایی مثل می‌خواستن همون الگوی سفارت رژیم تو سفارت آمریکا تو ایران در سال 58 رو اینجا مثلا تکرار بکنن. یه اشتباه محاسبه که این مسیر منتهی شد به هلاکت قاسم سلیمانی که قاسم سلیمانی رو زد. بعد از قاسم سلیمانی اساساً برگ رژیم تو عراق سوخت، به کلی در واقع ورق برگشت. من یه فاکتی از مالکی میگم. همین مالکی دیروز مثل این که یه صحبتی کرده در مورد قاسم سلیمانی در سالگردش، اومده گفته که بعد از قاسم سلیمانی دیگه عراق به گذشته باز نمیگردد. که مالکی این حرفو بزنه دیگه. بله، مالکی اینو گفته. بنابراین اگه میبینیم که کاظمی میتونه اینجوری تهدید بکنه رژیمو، اگه میبینیم که در واقع بانک رژیمو مصادره میکنن، اگر میبینیم که به اصطلاح پولای رژیمو بلوکه میکنن، دقیقاً به این دلیله که در واقع این تعادل قوا چرخیده و عمق استراتژی که رژیم که خود شما بهش اشاره کردید فرو ریخته تو عراق. بله. مسعود خیلی ممنون از همراهیت با ما توی این گفتگو.